یک صبح به هوای تازه بیرون شدم، میخوای بدانی از غضب چون شدم. بر گوش رسید صدای از همسایه، می گفت بزنش چی می نمایی سایه. تحقیری بنا حقی روانش بنمود، یک مشت شفاتی بر دهانش بنمود. گفتم ای مرد مگر تو از حیوانی، این جمله چرا به سوی زن میرانی؟ گفتا که بزن چنین همی باید کرد، این حق زن است تندی و رفتاری سرد. گفتم که مگر نداری تو شرم و حیا، از مهر و محبتت چشان عمری ورا. زن نابغه‌ای زمانه‌ای در گذر است، افسوس که تو را فهمش از گاو و خر است. تحقیری بزن از ری اخلاق دور است، این آب حیات بی بودنی زن شور است. زن است که چراغ خانه ات رخشان است، گر زن که نباشد این جهان زندان است.